بسیاری از آثار تاریخی متعلق به ایران در اختیار موزه‌های بزرگ دیگر کشورها هستند. به طور مثال گفته میشه 2500 اثر باستانی ایران در موزه لوور پاریس نگهداری میشه. به گفته اونها بیشتر این آثار زمانی از کشور خارج شده که میراث فرهنگی هنوز جایگاه خودش رو پیدا نکرده بود. با این حال آثاری که در همین چند دهه گذشته گم شده یا به سرقت رفته هم کم نیستن. شمار معدودی از این آثار در سالهای اخیر با اقدامات حقوقی به کشور بازگشتند. اما تعداد زیادی از اونها هم بلا تکلیفن، مثل جام سیمین دوره ایلامی که در آلمانه و یا لوح زرین داریوش هخامنشی که در حوالی انقلاب مفقود شده و هنوز هم خبری از اون نیست. فارغ از این موضوع، تجربه سالیان اخیر نشون میده یکی از دلایل تاراج آثار باستانی غفلت مسئولانه. اسفند ماه سال 98 یکی از آلبوم‌های تاریخی ناصری در کاخ گلستان مفقود شده یا به سرقت رفته. این آلبوم حاوی 100 قطعه عکس کوچیک بوده و تا حالا در هیچ نمایشگاهی از این مخزن خارج نشده بود. 5 سال پیش هم دو گلدان هنگام فیلمبرداری یک مجموعه در این کاخ گم شده بود. دفترچه خاطرات دکتر حسین فاطمی هم سرنوشت مشابهی داشته و معلوم نیست کجاست. دفترچه‌ای که همسر دکتر فاطمی گفته بود به شخص محمود احمدی نژاد تحویل داده بود. به این لیست باید وصیت‌نامه مظفر بقایی رو هم اضافه کنیم که سال 85 از مرکز اسناد مجلس به سرقت رفت. همینطور اموال کاخ شمس پهلوی که در دست به دست شدن این کاخ بین بنیاد مستضعفان و میراث فرهنگی ناپدید شد. از اون بدتر خبریه که روح‌الله احمدزاده یکی از رؤسای میراث فرهنگی دولت احمدی نژاد تایید کرده بود. اون گفته بود در دولت احمدی نژاد حدود 600 هزار شیء تاریخی از موزه ملی خارج شدند. به جز این در جریان انتقال معاونت میراث فرهنگی به شیراز و برگشتش به تهران هم 18 هزار سند و مدرک گم شد. بسیاری از آثار گم شده یا به سرقت رفته باستانی پس از سالها سکوت ناگهان سر از کشورهای دیگه در آوردن. تجربه نشون میده مسئولان برای پیدا کردن این آثار هم قرار نیست کاری انجام بدن و سرنوشتی مشابه در انتظار اونهاست.